سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این سری از آموزش‌های تیکینتر قرار هست که یک پینت ساده رو با هم پیاده سازی کنیم. مثل همیشه من بیس کلی از پنجره گرافیکی خودم رو ایجاد کردم. حالا بریم محیط پینتمون رو ایجاد کنیم. من از کنواس استفاده میکنم. اگر که با کنواس آشنایی ندارید میتونید ویدیوهای قبل رو ببینید. من لینکش رو براتون میذارم. درون روت خودم و یک در واقع طول و عرض یک ویدث و هایتی رو هم در نظر میگیریم. فکر میکنم 500 در 500 بد نباشه و حالا اون رو درون صفحه قرار میدیم. از گرید استفاده میکنیم، سطر 0 و ستون 0. اینجا من یک بوردری رو هم در نظر میگیرم که حالا این محیط کنواس من مشخص باشه. یا یه بک‌گراندی میتونیم در نظر بگیریم، ولی چون میخوام دیفالتش سفید باشه بهتره که همون بوردر رو در نظر بگیریم. رنگش رو بلک میذارم و برنامه رو یک بار اگر ران کنیم، بله همونطور که میبینیم این محیط در واقع کنواس ما که قرار محیط پینت ما باشه اینجا کاملا مشخص شده. من اینجا یه مقدار از حاشیه سمت چپ فاصله ایجاد میکنم که ظاهر بهتری هم داشته باشه. یه پدینگ در نظر میگیرم، پد X. از بالا هم یه فاصله ایجاد میکنیم، بالا و پایین پد بالا. یک بار دیگه برنامه رو اگر ران کنیم، آره الان ظاهر خیلی بهتری داره. خب با ابتدا ظاهرش رو با هم پیاده سازی میکنیم، بعد میریم توابعش رو هم مینویسیم. این پایین من میخوام چند تا حالا باتن، چند تا ویجت قرار بدم که بتونم رنگ قلم خودم، سایزش رو و حالا باقی موارد رو بتونم اینجا تغییر بدم. من اول یک لیبل تعریف میکنم، اسمش رو بذاریم LBL یا مثلا اصلا میتونیم اسمی براش در نظر نگیریم چون قرار نیست ازش استفاده بکنیم. تکستش رو بذاریم به عنوان مثال پن سایز و دات گرید. سطرش یه سطر میاد پایین تر میشه، سطر 1 ستون 0. خب یک بار دیگه برنامه رو ران کنیم. این لیبل رو اینجا داریم. حالا جلوی این پن سایز من میخوام یه ویجتی بذارم که بتونم در واقع سایز قلمم رو به سایز دلخواست تغییر بدم. حالا میتونیم اینجا یک اینتری بذاریم و یه عددی رو وارد کنیم و یه دکمه بذاریم که با کلیک شدن روی اون دکمه حالا سایز پنمون همون چیزی باشه که ما تو اینتری وارد کردیم. یا میتونیم از یه ویجتی به اسم آپشنز منیو استفاده کنیم که من اینجا یه متغیر اول تعریف میکنم، اسمش رو میذارم آپشنز و به عنوان مثال میگم که قلم من میخوام که رنج 1 تا 50 رو داشته باشه که اینجا باید 51 بذاریم چون تا یکی قبلش میره. و یک متغیر تعریف میکنم، یک استرینگ وریبل تعریف میکنم. انواع متغیرها تو کینتر رو هم تو یکی از ویدیوها بررسی کردیم که لینکش رو براتون میذارم، میتونید این مورد رو هم ببینید اگر که آشنایی ندارید. خب حالا در واقع من میخوام سایز قلمم رو مشخص کنم، پس اینجا میگیم که p.set و یک مقدار پیش‌فرض 5 رو قرار میدیم. البته همینجا هم میتونیم بنویسیم، فرقی نداره. خب حالا میایم اینجا یه متغیر تعریف میکنیم به اسم change size، change pen size btn و از آپشن منیو استفاده میکنیم. درون روت ما هست و اینجا در واقع متغیر p رو بهش میدیم. استرینگ وریبل هست که هر چیزی که در واقع درون این پی باشه به عنوان پن سایز ما قرار میگیره که پیش‌فرضش همون 5 و مورد بعدی این آپشنز هست، در واقع گزینه هایی که ما اینجا داریم. حالا اون رو درون صفحه خودمون قرار میدیم، از گرید استفاده میکنیم. سطرمون همون سطر 1، ستونمون یکی میاد جلوتر و میشه 1. یک بار برنامه رو ران کنیم. اینجا قرار نگرفته، دلیلش اینه که چون اینجا در واقع این محیط کنواس ما یک ستون رو اشغال کرده و پن سایز هم یک ستونه، اون در واقع اینجا مشاهده نمیشه. من اینجا اگر یک کول اسپن تعریف کنم برای 2، یعنی 2 تا ستون رو اشغال کنه، حالا میتونیم
آپشن منیو رو هم اینجا داشته باشیم. بله همونطور که میبینید اینجا این قرار داره و من اگر روش کلیک کنم باید بتونم که اینجا اون رنج دلخواه خودم رو انتخاب کنم. اما خب همونطور که میبینید خود رنج 1 تا 51 رو بهمون نشون میده. برای اینکه این مشکل رو حل کنیم من اینجا یک ستاره میذارم، در واقع میام این رو آنپکش میکنم. خب که اعداد در واقع 1 تا 50 رو اینجا به من میده. الان اگر که من روی این کلیک کنم همونطور که میبینید در واقع یه لیستی دارم که میتونم عدد دلخواهم رو اینجا انتخاب کنم. خب حالا این از این مورد بعدی. برای تغییر رنگ بک‌گراندمون یه دکمه میذاریم، اسمش رو هم میذاریم change bg color button و اینجا یک باتن تعریف میکنیم. روت یه تکستی هم انتخاب میکنیم change background color. خب حالا change background color dot grid و رو دوباره همون 1 هست و کالمش یکی میاد جلوتر میشه 2. اینجا باید کولسپنمون رو بذاریم 3 چون 3 تا ستون رو قراره که اشغال کنه. همونطور که میبینید اینجا change background color رو هم داریم. خب یه دونه هم برای پن سایزمون تغییر رنگ پن سایزمون تعریف میکنیم. من همین رو کپی میکنم change pen color و اینجا میشه کالمن 3 کولسپن 4 change pen color. خب یک بار دیگه برنامه رو ران کنیم. بله مشکلی نداره. حالا یه دکمه دیگه هم اینجا میذاریم برای کلیر کردن محیط پینتمون. خب من یه دکمه دیگه تعریف میکنم، اسمش رو میذارم clear button و درون روت قرار میدیم. تکستش رو هم میتونیم بنویسیم clear یا اصلا میتونیم از ایموجی ها استفاده کنیم یا حتی میتونیم از یونیکودشون استفاده کنیم. همین جاروه فکر میکنم بد نباشه. تو ذهنم بود که ترش رو بذاریم ولی به نظرم این مناسب تره. خب حالا اون رو اینجا آندرلاین میذاریم و اون رو درون صفحه قرار میدیم. رو میذاریم 1 کالمنش رو هم میذاریم چند میشه فکر میکنم 4. خب اینو میذاریم 5 چون 5 تا ستون رو ما اینجا داریم. خب حالا یک بار دیگه اگر برنامه رو ران کنیم میبینیم که اینجا در واقع این باتن کلیرمون هم ایجاد شده. ببینید ما اینجا یه دونه از این ایموجی استفاده کردیم ولی اینجا دوبل شده، یعنی 2 تا به ما نشون داده که خب حالا این مشکلی هست که من راستش راه حل درستی نتونستم براش پیدا کنم و میتونیم به جای این از یک در واقع اینجا به جای تکست ما ایمیج قرار بدیم و یک عکسی رو درون برنامه لود کنیم و اون تصویر رو قرار بدیم. یا اگر راه حلی دارین میتونید تو قسمت کامنت ها برام بنویسید. به هر حال ما فعلا از همین حالت استفاده میکنیم. این از این تا اینجا. حالا میخوایم زمانی که ما در واقع چپ کلیک کردیم و روی صفحه حرکت کردیم در واقع مسیری که حرکت کردیم برای ما خطی کشیده بشه. ما اینجا از بایند کردن استفاده میکنیم که خب اگر با مفهوم بایند کردن و ایونت ها آشنایی ندارین پیشنهاد میکنم که ویدیوهای قبل رو ببینید. میگیم که root.bind و برای در واقع چپ کلیک B1 موشن هست و فکر میکنم برای راست کلیک هم به جای B1 میتونیم B2 بذاریم و یه تابه تعریف میکنیم به اسم paint یا مثلا draw. خب اینو کپی میکنیم و این بالا تابعمون رو تعریف میکنیم. همونطور که میدونیم در واقع تو ویدیوهای قبل هم دیدیم اینجا این بایند یک ایونتی رو زمانی که این رویداد رخ میده برای درو ارسال میکنه. حالا ما اینجا x و y رو تو
پرینت میکنیم event.x و event.y. خب یک بار برنامه رو اگر ران کنیم و من اگر که ببینید کلیک کنم و موسم رو حرکت بدم، اون مختصات نقطه‌ای که کلیک شده رو اینجا به من نشون میده. حالا من دقیقاً یه خطی رو توی همون مختصات رسم میکنم که اینجا من میام یک x و y در نظر میگیرم، میگم event.x و event.y. یه x و y نیو هم تعریف میکنم اینجا. حالا میتونیم x old y old و x new y new تعریف کنیم. میگیم که x به اضافه به عنوان مثال 5 و y به اضافه 5. خب حالا چیکار میکنیم؟ میگیم که canvas dot create اول برای رسم دایره ازش استفاده میکنیم و این مختصات رو به ترتیب وارد میکنیم. رنگش رو هم فعلا همون بلک مشخص میکنیم و یک بار برنامه رو ران میکنیم. خب همونطور که میبینید زمانی که من در واقع چپ کلیک میکنم و موسم رو حرکت میدم، همون مسیر برای من رسم میشه. در واقع دایره رسم میکنه برای هر نقطه. حالا اینجا من اگر بخوام که سایز پنم بزرگتر بشه، به جای مثلا 5 میتونم بنویسم 15. ببینید دیدید سایزش بزرگتر شد. البته اینجا به جای دایره از خط هم شما میتونید استفاده کنید. canvas dot create line و دقیقا همین مختصات رو وارد کنیم. ببینیم چطور میشه. خب همونطور که میبینید در واقع این به صورت یک خط به ما نشون میده. هر کدوم رو دوست داشته باشید میتونید استفاده کنید که حالا به نظرم دایره ظاهر بهتری داره. این از این. حالا میخوایم که سایز پنمون رو تغییر بدیم. الان خب یه سایز استاتیکی داره، اما میخوایم زمانی که روی اون دکمه مربوط به تغییر سایزمون در واقع تغییراتی روی این آپشن منیو ایجاد کردیم، پن سایزمون هم تغییر کنه. من اینجا یه کامندی تعریف میکنم و میگم که change pen size و حالا این تابه رو این بالا تعریف میکنیم. این آپشن منیو زمانی که در واقع یه تغییری ایجاد میشه، یک ولیو رو برای این تابه ارسال میکنه که ما اینجا همون ولیو رو دریافت میکنیم. ما اول پرینتش کنیم، میگیم که پرینت ولیو و میتونیم از این هم استفاده کنیم، از این p.get از در واقع استرینگ وریبل استفاده کنیم. یک بار دیگه برنامه رو اگر ران کنیم و در واقع اینجا یک تغییراتی ایجاد کنیم، میبینید که 8 رو برای ما اینجا پرینت میکنه یا الان 22 رو برای ما پرینت میکنه و خب در واقع اینجا اون ولیو رو داریم. این دوتا فرقی نداره از هر کدوم استفاده کنیم، منتها اینجا ولیو تایپش اینتیجر هست و p.get در واقع اون مقداری که به ما میده از نوع استرینگ هست. حالا اینجا من یک متغیر پن سایزی تعریف میکنم برای حالت دیفالت و مقدارش رو میذارم 5. اینجا هم خب به جای اینکه من یه عدد ثابت رو در نظر بگیرم، از این پن سایز استفاده میکنم. خب. و حالا اینجا میام این پن سایز رو در واقع یک متغیر گلوبال اینجا در نظر میگیرم. پن سایزم رو به صورت گلوبال در نظر میگیرم و میگم که pen size مساوی با value. میتونم این رو هم حذفش کنم. اگر که با مفهوم گلوبال آشنایی ندارید، یه توضیح کوتاهی میدم. ببینید زمانی که ما متغیری رو درون تابع تعریف میکنیم، خارج از تابع اون متغیر برای ما وجود نداره. اگر متغیری بیرون تابع داشته باشیم و داخل تابع بخوایم اون رو تغییر بدیم، خب در واقع اون تغییرات اعمال نمیشه و فقط داخل تابع است که ما میتونیم تغییرات رو داشته باشیم. برای اینکه بخوایم این مشکل رو حل کنیم، از مفهوم گلوبال استفاده میکنیم. در واقع میایم اون متغیر رو به صورت سراسری یا گلوبال تعریف میکنیم تا تغییراتمون خارج از تابع هم اعمال بشه. یعنی اگر ولیو من اینجا 10 باشه، دیگه پن سایز من از الان تو کل برنامه من 10 هست. و خب حالا برای اینکه ببینیم درست کار میکنه، یک بار برنامه رو ران میکنیم.
اینجا همون پن سایز رو قرار دادیم. ببینید الان با همون پیش‌فرض 5 هست و من اگر این رو 20 بذارم میبینید که سایزش بزرگتر میشه. یا حالا اگر که مثلا 49 میبینید که بزرگتر و یکم بذاریم که دیگه خیلی سایز کوچیکی داره. خب این از این. حالا بریم رنگ بک‌گراندمون رو درست کنیم. در واقع میخوایم که با کلیک کردن روی اون دکمه بتونیم رنگ بک‌گراندمون رو تغییر بدیم. روش‌های مختلفی وجود داره. میتونیم یک لیست تعریف کنیم و مثل این آپشن منیو از بین رنگ‌های موجود یه رنگی رو انتخاب کنه که خب خیلی محدوده برای ما. میتونیم از روش دیگه استفاده کنیم. اینجا من یه تابه تعریف میکنم change background color. خب میام بالا تابه رو ایجاد میکنم که زمانی که این دکمه کلیک میشه این تابه رو برای ما ایجاد میکنه. خب من قبل از اینکه بخوام حالا کدامو بنویسم نیاز دارم اینجا یه چیزی رو ایمپورت کنم. میگیم که from tkinter dot فکر میکنم اسمش color چوزر بود، درسته، ایمپورت و ask color، درسته. حالا ببینیم که این متد ask color چه کاری رو برای ما انجام میده. من یک متغیر تعریف میکنم به اسم color و ask color رو درونش میذارم و اینجا color رو پرینت میکنم. خب یک بار دیگه برنامه رو اگر ران کنیم و روی change background color کلیک کنیم میبینید که اینجا یک پالت رنگی برای ما ظاهر میشه که خب ظاهرش ممکنه رو سیستم عاملای مختلف یک مقدار متفاوت باشه، یعنی با توجه به نوع اون سیستم هست. من اینجا میتونم رنگ دلخواهم رو انتخاب کنم یا حتی اگر بخوام میتونم RGB اون رنگ یا حالا به صورت هکس اون رنگ رو وارد کنم. یا حالا از بین اینا کلا میتونم رنگ دلخواهم رو انتخاب کنم و حالا من روی اوکی اگه کلیک کنم میبینید که اینجا برای ما یک چیزی پرینت شده. ببینید در واقع از کالره یه تاپل رو به ما برمیگردونه که دارای 2 تا مقداره که اون رنگی رو که ما انتخاب کردیم با فرمت RGB و هکس به ما میده که حالا از هر کدوم بخوایم استفاده میکنیم و فرقی نداره. به عنوان مثال من از همون هکس استفاده میکنم و اینجا هم رنگ بک‌گراندش رو میتونیم یه متغیر گلوبال تعریف کنیم یا اینکه مستقیم بک‌گراند کنواسمون رو تغییر بدیم .config و میگیم که bg مساویه با همین کالری که ما اینجا انتخاب کردیم. و یک بار دیگه اگر برنامه رو ران کنیم چرا باز شد؟ فکر کنم از قبل نبسته بودیمش. خب change background color من یک رنگی رو انتخاب میکنم و همونطور که میبینید بک‌گراند ما تغییر میکنه، یه رنگ دیگه دوباره تغییر میکنه و مشکلی نداره. خب حالا بریم در واقع رنگ پنمون رو تغییر بدیم. در واقع اینم مشابه همون هست. من یک تابه اینجا تعریف میکنم، یک کامند در نظر میگیرم change pen color. اینجا یه btn داره، گفتم اشتباه نشه. change pen color و تابه رو تعریف میکنیم و دوباره من اینو کپی میکنم. منتها اینجا خب ما نیاز داریم که یه متغیر به صورت گلوبال تعریف کنیم. پس من یه پن کالر برای پیش‌فرضش در نظر میگیرم که بلک بود و حالا اینجا میگم که گلوبال پن کالر و اینجا پن کالر رو برابر از کالر قرار میدم. اینجا هم به جای این که من به صورت استاتیک رنگش برابر با بلک باشه میام همین پن کالر رو قرار میدم. حالا بریم با هم یه بار دیگه برنامه رو ران کنیم. خب من دوباره اینو از قبل نبسته بودم فکر میکنم بسته بودم. خب حالا اینجا change pen color رو اگر انتخاب کنیم و همونطور که میبینید اینجا بذارید سایزش رو بزرگتر کنم. خب همونطور که میبینید در واقع رنگ این دایره هایی که برای ما رسم میشه تغییر میکنه. منتها یک بوردری هم داریم، بوردرش همچنان مشکیه. برای اینکه این مشکل رو حل کنیم فکر کنم میتونیم اینجا از اوتلاین استفاده کنیم و این رو هم برابر پن کالر قرار میدیم. و حالا اگر برنامه رو ران کنیم و اینجا
چنج پن کالر رو اگر که انتخاب کنیم و حالا همونطور که میبینید اینجا برای ما به این شکل در نظر گرفته شده و حالا به درستی انجام میشه. من میتونم بک‌گراندم و رنگش رو تغییر بدم و رنگ پنم رو اینجا تغییر بدم. به عنوان مثال اینجا مثلا میتونم یه چیزی رو بکشم و حالا اینجا ما میخوایم حالا دکمه کلیرمون رو در واقع انجام بدیم. زمانی که روی این دکمه کلیک شد تمام اون چیزایی که درون کنواس هست حذف بشه. خب چیکار میتونیم بکنیم؟ اینجا دکمه کلیرمونه. من یک کامند تعریف میکنم. کامند. خب حالا کامندش رو میتونیم یه تابع تعریف کنیم یا اینجا یک لامدا میتونیم تعریف کنیم. لامدا و بگیم که canvas dot delete کن all رو، یعنی همه چیز رو از درون کنواس حذف کن. خب چرا ارور میده به ما؟ باتنمون درسته. کامند لامدا بیشو نذاشتم. خب حالا یک بار دیگه برنامه رو اگر ران کنیم و من اینجا یه بک‌گراندی رو انتخاب میکنم. رنگ پنش رو تغییر دادم. یه بک‌گراندی رو اینجا انتخاب میکنم و پن کالرم رو هم میذارم اینجا و یه سایزی رو هم انتخاب میکنم. به عنوان مثال من اینجا یه چیزی رو اگر رسم کنم، دوباره چنج کالر بزنیم، حالا مثلا یه گل بکشیم. من متاسفانه نقاشیم اصلا خوب نیست و حالا اگر روی این دکمه کلیک کنیم همونطور که میبینید حذف میشه. منتها خب بک‌گراندش تغییر نمیکنه. برای اینکه اگر بخوایم که بک‌گراندمون هم به حالت دیفالت برگرده، میتونیم اینجا یه تابع به اسم کلیر تعریف کنیم مثل قبل و بریم اینجا این تابع کلیر رو هم ایجاد کنیم. کلیر و بگیم که canvas dot delete all و canvas dot config و بک‌گراندش رو به سفید تغییر بدیم، white. حالا اگر برنامه رو ران کنیم و بک‌گراند رو تغییر بدیم، اینجا یه چیزی رو هم رسم کنیم و سایزش هم تغییر بدیم و روی این دکمه کلیک کنیم، میبینیم که همه چیز حذف میشه و به حالت پیش‌فرض برمیگرده. همین. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه. اگر که سوالی داشتید لطفاً تو قسمت کامنت ها بنویسید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.